کاراکتر اصلی فیلم ما یه دختره به اسم آرلن محکوم به حبس شده توی یه زندان خاص بین ایالتی. یه بیابون لمیزرعی که اطرافش رو فنس کشیدن، کسی نتونه خارج بشه. خود زندانم قانونی نداره، قرار نیست کسی ازت مواظبت کنه. آرلن میشینه آخرین همبرگرش هم سر صبر میخوره با خیال راحت، در صورتی که خبر نداره چه چیزای عجیبی در انتظارشه، خیلی عجیب‌تر از چیزی که حتی بخواد بهش فکر کنه. جایی که میتونه جون آرلن رو نجات بده کامفورت زون یا منطقه امنه. بعد یه جوری خودشو برسونه به اونجا. بین راه یه ماشین اسقاطی میبینه، یه چند دقیقه میشینه توش تا استراحت کنه. توی ماشین که نشسته متوجه میشه 2 نفر دارن بهش نزدیک میشن. یه مش آدم توی زندان ایالتی بدون قانون، دلیل کافیه برای فرار کردن، ولی بیفایده است و آرلن گیر میفته. وقتی چشم باز میکنه میبینه دست و پاهاشو بستن، دهنش هم همینطور. طرف که میفهمه به هوش اومده یه سرنگ میاره و یه چیزی توی دست آرلن تزریق میکنه. بعدش هم با اره مشغول قطع کردن دستش میشه. آرلن انقدر زجر میکشه تا بالاخره به خاطر از دست دادن خون زیاد از هوش میره. وقتی به هوش میاد میبینه به جز دست الان یه پا هم نداره. وسط این بیابون جماعتی که قلدرترن واسه نجات پیدا کردن زندانیای جدید و ضعیفتر رو گیر میندازن و میخورن. اول دست و پاهاشون رو قطع میکنن، آخر سر هم خلاصشون میکنن، چون اگه همون اول ترتیبشون رو بدن گوشت میمونه فاسد میشه. اینجوری هم که معلومه گوشت آدمیزاد پروتئینش خوبه، بدنا رو نگاه ناموسن. یکی از آدمایی که بین آدمخوارا باش کار داریم اسمش میام ایمنه. نصف شب وقتی که آرلن به هوش میاد میفهمه که اوضاع از چه قراره، پس یه فکری به سرش میزنه برای نجات دادن جون خودش. فردا صبح موقعی که آدمخوار میاد واسه قطع کردن اون یکی دست آرلن میبینه کل دست و برش کثافته، نمیشه اینو خورد. به هر حال نظافت و اینا دیگه. زنجیر رو باز میکنه تا ببره بشورتش. آرلن هم یه میلگرد پیدا میکنه و با همون میلگرد ترتیب آدمخوار رو میده. آرلن یه دست و یه پا نداره، پس راه رفتن غیر ممکنه. یه اسکیت بورد پیدا میکنه و با هر سختی که شده راه میفته. میره تا کامفورت زون رو پیدا بکنه، اما گرمای هوا واسه گرمازدگیش میشه و از هوش میره. یه هوملس که البته بیابونگرد میشه آرلن رو پیدا میکنه و میرسونتش به همون منطقه امن. 5 ماه از این اتفاقا میگذره. آرلن با زندگی کنار اومده. خوش نمیگذره، ولی حداقلش اینه که کسی نمیخواد بخورتت. یه پای مصنوعی هم واسه خودش دست و پا کرده و الان اینجا یه خونه هم داره. اما یه چیزی آرلن رو عذاب میده. فکر انتقام گرفتن از همه اون آدم خورایی که بیرون از منطقه امنن. اگه تا اینجا ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. آرلن یه اسلحه جور میکنه و میزنه بیرون واسه پیدا کردن آدم خورا. همین موقع همسر میام ایمن با دخترش توی زباله ها وسط بیابون دنبال چیزایی به درد بخور میگردن. زن پاشگیر میکنه بین زباله ها و میشکنه. آرلن هم توی گشت زنیش این دوتا رو پیدا کرده. آرلن زن رو به تلافی اون دوتا آدم خور میکشه. دختر بچه رو ولی نه، چون هنوز بچه‌ست و گناهی نداره. واسه همین راه میفته سمت کامفورت زون و بچه هم دنبالش. وقتی برمیگردن آرلن واسه بچه یه دونه خرگوش میگیره. دخترم خیلی سریع با خرگوش رفیق میشه، ولی خیلی با آرلن حال نمیکنه. نمیدونم شاید واسه اینکه زده مادرش رو کشته. میام ایمن خیلی اسم زایه‌ایه، یه جوری از این به بعد بهش میگیم جیسن. از اونجایی که جیسن زن و بچه‌ش دیر کردن میره صحرا واسه پیدا کردنشون. جنازه زنش رو پیدا میکنه، کلاغم دارن ترتیبش رو میدن، اما دخترش نه. همون بیابونگرده رو پیدا میکنه. جیسون یه دستی به نقاشی هم داره. نقاشی دخترش رو نشونش میده تا بگه دیدتش یا نه. اونم که از نقاشی‌ها خوشش میاد میگه یه پورتره ازم بکش تا بهت بگم. بعد نقاشی بیابونگرد روی کاغذ مینویسه که توی کامفورت زون پیداش میکنی. توی منطقه امن یه پارتی به راهه. وسط این کثافت دونی مردم منطقه امن اینجوری خوشن. اینجاست که با رهبر منطقه امن هم آشنا میشیم. اسمش دریمه. دریم کسیه که مهمونی ها رو میگیره، دیجی میاره، پذیرایی ها هم کار دریمه. به هر کسی که توی مهمونی هست LSD میدن. آرلن هم میگیره و بیخیال بچه میشه. خرگوش از دست دختر بچه فرار میکنه. میره که گیرش بیاره که دریم هر دوتاشون رو پیدا میکنه. دریم با یکی از زناش که حامله است میره توی خونه و دختر بچه رو هم با خودش میبره. آرلن الان روی مود LSDه. حالش روال نیست، ولی میدونه که دختر بچه رو گم کرده، ولی مغز اجازه نمیده که بخواد کار خاصی بکنه. آرلن از منطقه دوباره میزنه بیرون. میره توی صحرا تا توهماش تکمیل بشه. وسط صحرا برمیخوره به جیسن. فردا صبح تاثیر مواد پریده و آرلن به هوش میاد. میبینه پای مصنوعیش نیست. جیسن همین که نگرفته بکشتش بخورتش خودش جالب توجهه. جیسون عکس دختر بچه‌شو بهش نشون میده. میگه اینو توی منطقه هم دیدی؟ آرلن ولی خودشو میزنه به اون راه. جیسون میگه میخوام بهم کمک کنی پیداش کنم، که اگه نکنی خودت میدونی ما وحشی‌ها چه کارایی از دستمون برمیاد. آرلن با جیسون راه میفته سمت منطقه امن. وسط بیابون یه موتور سوار بهشون نزدیک میشه. میگه این باک بنزین رو با اون دختره که دنبالت تاخ
میزنم. جیسون هم قبول میکنه. جیسون بنزینشو برمی‌داره و مرده هم دختره رو. به محض اینکه فاصله شون زیاد میشه، جیسون با چاقو طرفو شکار میکنه. بعدش هم جنازه یارو رو شقه میکنه. واسه شام غذا لازمه. الان که موتور دارن، سرعت حرکتشون هم سریعتر میشه. وسط راه جیسون نگه میداره که آلن بره پشت بوتا دستشویی که یهویی طوفان شن را میافته. جیسون هم یه پارچه سفید برمی‌داره و میره تا با هم زیرش پناه بگیرن تا وقتی که طوفان تموم بشه. اونجا آلن اینجوری میشه که شب جیسون آتیش روشن کرده واسه کباب کردن مابقی اون رفیقمون. آلن سعی میکنه ازش حرف بکشه. میپرسه تو چرا اینجایی؟ جیسون میگه من کوبایی ام. 21 سالم که بود غیر قانونی اومدم اینجا. همه کارام میکردم واسه امرار معاش. تتو میزدم، نجاری میکردم. چه قانونی چه خلاف، فرق برام نمیکرد. همینم منو گیر انداخت. آلن شروع میکنه نشون دادن تتوهای مختلفش به جیسون. به بهونه اینکه چه تتوهای قشنگی داری بهش نزدیک میشه. بعدش هم یکی از چاقوهای جیسون رو میدوزه. با چاقو جیسون رو تهدید میکنه ولی انگار جیسون ترسی نداره. اما آلن چرا؟ یهو از وسط ناکجابات یه تیر میاد کف سینه جیسون. یه مرد سیاه‌پوست از اهالی کامفورت زون موتور رو برمی‌داره و آلن رو هم سوار میکنه تا جیسون نتونه بهش آسیبی بزنه. بعدش هم برش میگردونه توی منطقه هم. آلن سعی سالم برگشته خونه. الان دیگه جونش در امانم. اما آلن یه مدلیه انگار که بگه من این شرایطو نمیخوام. بعد از چند روز دوباره از منطقه امن میزنه بیرون. میره همون جایی که جیسون تیر خورده بود. از خودش خبری نیست اما دفترچه نقاشیاشو پیدا میکنه. وسط صحرا بیابونگرد میبینه که یه مش کلاغ دارن دور یه چیزی میچرخن. میره نزدیک و جیسون رو پیدا میکنه. زخمی، بیهوش، کف بیابون. بیابونگرد واسش کلاغ شکار میکنه و میپزه. جیسون هنوز نمرده و حالش رواله. آلن نقاشی دختر رو برمی‌داره و میچرخه توی منطقه دنبال دختر بچه. چیزی پیدا نمیکنه تا اینکه یه روز در خونه دریم بچه رو میبینه که دنبال یکی از زنای دریمه. دریم بچه رو برده توی خونه خودش رو ازش نگهداری میکنه. بعد 2-3 روز که حال جیسون ردیف میشه، وقت خداحافظی با بیابونگرده. بیابونگرد یه کره برفی رو بهش میده و در ازاش یکی از چاقوهاشو میگیره. چه معامله پرسودی. حالا میره در خونه دریم. دریم وسط بیابون واسه خودش یه زندگی شاهانه ساخته. مواد تولید میکنه واسه مهمونیا. یه حرم سرام رو انداخته فاز ناصرالدین شاه. همه با هم پا به ماهن. اصلا یه وضعیت عجیب غریبی. دریم میگه میدونی رؤیا چیه آلن؟ زندگی بخشیدن به بقیه. این همون دریمیه که باید دنبالش کنی. ما برعکس وحشیاییم. اونا زندگی رو میگیرن ولی من زندگی میبخشم. منظورش هم این خط تولیدی که راه انداخته. آلن میگه منم میخوام زندگی ببخشم به کامفورت زون. دریم میگه عالی. یکی از زناشو صدا میکنه تا برای آلن یه اتاق آماده کنه. آلن میره توی دستشویی و تفنگی که کف پای مصنوعیش قایم کرده بود رو در میاره. بعدش هم باهاش یکی از زنا رو گروگان میگیره. به همین راحتی دختر بچه رو از خونه دریم میاره بیرون. زن همچنان گروگان آلن تا وقتی که از کامفورت زون خارج بشه و از دست آدمای دریم در امان باشه. آلن با دختر بچه از منطقه امن میزنه بیرون که بره دنبال جیسون بگرده. بین راه یه موتوری میبینه که داره بهش نزدیک میشه اما معلوم نیست کیه. پس آلن آماده باش میشه. موتوری جیسونه. بعد از چند روز بالاخره جیسون بچه‌شو پیدا میکنه. جیسون آلن میگه مرسی کمکم کردی. دیگه میتونی بری. باهات کاری ندارم. ولی آلن میگه من دیگه برنمیگردم اونجا. بخوام توی صحرا زندگی کنم. جیسون میگه اصلا میفهمی چی میگی؟ یه دست و پات نشون میده معنی صحرا رو خوب میدونی. برگردم اونجا برات امنه. ولی آلن انتخابشو کرده. میخواد کنار جیسون باشه. دختر بچه خونه دریم اسپاگتی خورده. الان وسط بیابونم هوس اسپاگتی کرده. ولی خب امکانات کمه. جیسون همون خرگوشو برمی‌داره و کباب میکنه. سکانس آخر خانواده ایشا در دل صحرا. این بود خلاصه فیلم The Bad Patch تولید سال 2016. من فیلم‌های عجیب غریب فکر می‌کنم زیاد دیدم ولی این یکی از عجیب تریناش بود. اولا که ژانر فیلم مشخص نیست. ما الان یه فیلم آخرالزمانی داریم می‌بینیم، یه فیلم درام می‌بینیم، یه فیلم ترسناک می‌بینیم. این چیه دقیقاً؟ بعد من فکر می‌کردم ایراد از منه. اون که نتونسته با فیلم ارتباط بگیره منم. ولی وقتی این نمره راتی تومیتو و IMDb شو دیدم فهمیدم مشکل جهانیه. همه با فیلم حال نکردن. فرا از خود فیلم که خیلی عجیبه، بازیگراش هم عجیبن. تو جیم کری تو این فیلم داری. اون مرد بیابونگرد جیم کریه. کیانو رویز داری. اصلا چه جوری ممکنه؟ احساس میکنم توی ذهن نویسنده و کارگردان فیلم یه طرح پخته‌ای بوده که خیلی خام و عجیب غریب اومده اجراش کرده. بک‌گراندی از داستان نمیدونیم. شخصیت‌ها کاملا خامن. اصلا چرا این زندان درست شده؟ این سازوکار دریم چطوری به وجود آورده؟ هیچی توی فیلم مشخص نیست. تا آخرم نامشخص پیش میره. نمره من به این فیلم نمره 6. شما هم حتما نمرتون رو توی کامنت‌ها برام بنویسید. اگه نقد یا نظری هم در مورد فیلم دارید حتما بهم بگید. شاید شما چیزایی متوجه شدید که من نفهمیدمشون. واسه معرفی فیلم بعدی بریم سراغ یه فیلم ترسناک خفن. یه دوز توی یه منطقه هر چند وقت یه بار یه بچه رو میدزده. بعدش هم توی زیرزمین خونش مخفیشون میکنه. توی زیرزمین یه تلفن سیاه عجیبه که با استفاده از اون میتونی با روح آدمایی که همینجا کشته شدن ارتباط
ارتباط بگیری. روح آدما بهت کمک میکنن تا بتونی از دست بچه دوز فرار بکنی. این خلاصه فیلم بلک فونه که همین الان روی صفحه داره بهت ساجست میشه. پیشنهاد کنم حتما این فیلم رو ببینی. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم. دوست بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.